سلام دوستان، من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. امروز در خدمت خانم افشار هستیم و تجربه‌ای که برای ایشون رخ داده یک تجربه NDE نیست. تجربه‌ای که براشون رخ داده یک مقدار متفاوت از دیگر تجربه هستش و دوست دارم که از زبون خودشون بشنویم که دقیقاً چه اتفاقی براشون افتاده. خانم افشار بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه دوستان عزیز و آقای شایان عزیز که این امکان رو فراهم کردن تا من بتونم تجربه‌ای که داشتم رو همگانش بکنم تا حدودی. سال 1393 بود که توی اواخر اردیبهشت ماه من دخترم میخواست بره تولد دخترمش و من بهش گفتم که تا آخر شب تا هر وقت طول کشید برگرد خونه نمون. ولی چون که تولد طول کشیده بود ساعت 2 شب بود تماس گرفت و گفت که مامان من اگه بخوام برگردم دیر وقته، نمیخوام مزاحم خانواده عمه بشم که منو بیارن و اگه بشه من بمونم. که بهش گفتم اشکالی نداره. و وقتی که زنگ زد بهم من خواب بودم و از خواب بیدار شدم با صدای زنگ تلفن. بعد دیگه هر چی تلاش کردم که بتونم بخوابم این اتفاق نیفتاد و من موفق نشدم که بخوابم. خب دیدم که تا نماز صبح هم خیلی زیاد باقی نمونده و تصمیم گرفتم که پاشم و اگر خدا توفیق بده نماز شب بخونم. پا شدم رفتم و وضو گرفتم و بعد از اینکه وضو گرفتم به محض اینکه ایستادم برای خوندن نماز شب دیگه تجربه من شروع شد و من دیگه در واقع از جهان اطراف خودم کاملا قطع شدم، بریده شدم و هیچ حسی نسبت به بیرون نداشتم و تمام وجود من رو عشق و آرامشی خیلی بزرگ فرا گرفت و همینطور که نماز میخوندم با تمام وجودم حس میکردم که در محضر خدا هستم و دارم با خدا صحبت میکنم و هیچ چیزی مانع این اتصال و ارتباط نبود، با وجود این که چشمای من به راحتی محیط اطراف رو میدید ولی من محیط اطراف رو نمیتونستم ببینم. شاید این یه مقدار هضمش سخت باشه، یعنی هیچ تأثیری برای من نداشت دیدن چشم‌هام و من کاملا در ارتباط مستقیم با خدا بودم و این توفیق بود که خداوند بر من منت گذاشت و بر من عنایت کرد. و زمانی که من نماز میخوندم حس میکردم که به راحتی دارم با خداوند صحبت میکنم و خداوند جواب من رو میده، نه با کلام زبانی، با درک، دریافت و عشق. یه جوری این که قشنگ حس میکردم که این رو از درون قلبم دارم میشنوم. صدایی بود که از درون قلبم میشنیدم، صدای معمولی انسانی و دنیوی نبود. و من نماز میخوندم. دخترم وقتی که من نماز میخونم به خاطر اینکه صدای پچ پچ نماز اذیتش میکرد، همیشه به من میگفت که مامان پیش من نماز نخون یا آروم تر بخون، من صدای پچ پچ تو رو نشنوم. و اینطوری خب دخترم اذیت میشد. خب سنش هم پایین بود، خیلی بزرگ نبود، کوچیک بود. وقتی که من داشتم نماز میخوندم اصلا من خودم هم اون موقعی که نماز شب میخوندم هیچ صدایی نداشتم، با قلبم نماز میخوندم و از همون قلبم هم جواب میگرفتم و در واقع صدای خدا رو از قلبم میشنیدم، نه صدای مادی. که به من گفته شد اینطور نماز خوندن هم درسته و نیازی نیست طوری نماز بخونی که باعث آزار دیگران بشه. و من همون لحظه درک کردم و فهمیدم که منظورشون به اینه که یعنی مثلا اگر دختر داره اذیت میشه
نیازی نیست که حالا صدای آنچنانی داشته باشه و باعث آزار اذیت اون بشی. بهترین کار اینه که آروم بخونی و باعث آزار اذیت کسی هم نشی. به صورت غیر اختیاری و تسلیم وار، مثل اینکه به من گفته میشد که خب الان تا اینجای نماز رو خوندی، الان وقتشه که رکوع رو انجام بدی و من رکوع رو انجام میدادم. الان وقتشه که سجده نمازت رو انجام بدی و من سجده رو انجام میدادم. به همین شکل تا آخر نمازم رو ادامه دادم. یکی از سجده ها بود که به من گفته شد میدونی چرا میگن سجده نزدیکترین حالت انسان به خداونده؟ خب من هیچ وقت در موردش فکر نکرده بودم، ولی همیشه اینطور فکر میکردم که اگر ما سرمون رو روی خاک بذاریم، خضوع خشوع ما در مقابل عظمت خداوند هستش که ما بگیم که خدایا در مقابل عظمت تو ما هیچیم. من این همچین تصوری فقط در موردش میکردم، ولی به من گفته شد و من این درک و دریافت رو کردم که وقتی که ما تو حالت سجده قرار میگیریم، تمام اندامهای بدن ما توی اون حالت به قلب نزدیکتر میشه و چون جایگاه خداوند درون قلب ما هستش و خداوند قسمتی از وجود خود رو در قلب انسان قرار داده، به خاطر همین توی اون حالت ما نزدیکترین حالت رو به خداوند داریم، چون تمام اندامهای بدن ما به قلب نزدیکتره. همینطور توی قرآن هم نوشته خداوند از رگ گردن به انسان نزدیکتره و من توی اون تجربه متوجه شدم منظور به این بوده که خداوند در درون قلب ماست. چرا؟ چون قسمتی از وجود خودش رو در قلب ما قرار داده، برای همین نزدیکتر از رگ گردن به ما هستش و وقتی هم که ما توی حالت سجده قرار میگیریم، نزدیکترین حالت رو به خداوند داریم. به همین شکل من نمازم تموم شد و وقتی که داشتم نماز میخوندم من توی حالتی قرار گرفته بودم که هر اتفاقی برای محیط اطراف من میافتاد من اصلا متوجه اون نمیشدم، به شکلی که حتی اگر میتونم به صراحت بگم انگار صداها برای من قطع شده بود، تصویرها برای من قطع شده بود، من بودم و خدای خودم و هیچ چیز دیگه ای قابل درک برای من نبود از محیط اطراف. بعد یک لحظه من به این درک و دریافت رسیدم که این دقیقاً همان حالتیه که زمانی که حضرت علی تیری توی پاشون بود و میخواستن تیر رو از پاشون در بیارن، اطرافیان میگفتن که اجازه نمیدادن چون درد خیلی شدید و زیادی داشت، که یکی از اطرافیان امام علی گفتن که تنها راهش اینه که موقع نماز این کار رو انجام بدیم، چون حضرت علی اونقدر درون نماز با خدای خودشون ارتباط برقرار میکنن که از محیط اطراف خارج میشن و دقیقاً برای من همون اتفاق افتاده بود و این هم حتی یادآوری شد موضوع حضرت علی. بعد از اون به من گفته شد که حالا قرآن رو بردار. صدای قلبی من که من خودم میگم خداوند بود، به من گفته شد که قرآن رو بردار و من قرآن رو برداشتم. گفته شد همون لحظه که من قرآن رو برداشتم به من اینطور گفته شد که میدونی چرا میگن سوره قرآن نازل شده برای سوره حمد و سوره حمد نازل شده برای بسم الله الرحمن الرحیم و بسم الله الرحمن الرحیم نازل شده برای بی اول اون و بی اول اون نازل شده برای نقطه زیرش. من تا اون زمان اصلا هیچ چیزی در این رابطه نشنیده بودم، حتی این جمله هایی که گفته شد رو هم نشنیده بودم، هیچ جایی هم نخونده بودم و اصلا نمیدونستم یه همچی چیزی هست و اون موقع بود که من شنیدم و بهش توجه کردم و میدونم بعدن که تحقیق کردم میدونم که اهل تسنن عقیده دارن که
اون نقطه زیرش چیز خاصی نیست و اهل شیعه میگن که اون نقطه زیر مربوط میشه به حضرت علی، چون زمانی که حضرت علی داشتند در رابطه با این مسئله صحبت میکردن و همینا رو تکرار میکردن، گفته بودن که خداوند قرآن رو نازل کرده برای سوره حمد رو نازل کرده برای بسم الله الرحمن الرحیم، و بسم الله الرحمن الرحیم رو نازل کرده برای بی اول اون، و بی اول اون رو نازل کرده برای نقطه زیر اون، و نقطه زیر اون من هستم. و چون حضرت علی این رو گفته بودن، اهل شیعه و تشیع این اعتقاد رو دارن که اون نقطه زیر میشه حضرت علی، در صورتی که در اونجا من اینطور برداشت کردم و درک و دریافت کردم که اون منی که حضرت علی گفتن منظورشون به شخص خودشون نبوده، من به عنوان هر شخصی، ضمیر اول شخص، اون من میتونه متعلق به من افشار باشه، میتونه به من آقای شایان باشه، یا من تک تک کسایی که الان صدای من رو میشنون و بنده های دیگه خداوند. همونطور که توی خود قرآن هم بعد از سوره حمد اولین آیه‌ای که اومده میگه که خداوند قرآن رو نازل کرده برای هدایت بندگان خودش، و در واقع این معناش همونه، خداوند قرآن رو نازل کرده برای هدایت تک تک ماها و ربطی به شخص حضرت علی به تنهایی نداره، این مربوط میشه به تک تک ما انسان ها. و من این رو اون لحظه درک کردم و دریافت کردم و فهمیدم که معنا و مفهومش به این صورت هستش که سوره حمد کل قرآنه، و همینطور که ما تو خود قرآن هم داریم که سوره حمد برابری میکنه با قرآن، با کل قرآن، و در واقع کل قرآن تفسیری از سوره حمد هستش. این برداشت ها و دریافت هایی بود که من داشتم. بعد به من گفته شد که قرآن رو باز کن، و من قرآن رو باز کردم، گفته شد بخوان، و من تا شروع کردم به خوندن قرآن و نگاه به صفحه قرآن کردم، دیدم که من قرآن رو به صورت کامل حفظ هستم، هم با معنا، هم با تفسیر، هم با دلیل نزول اون آیه که علتش چی بوده، همه رو میدونستم و از حفظ و از بر بودم، و بدون اینکه نیاز باشه توجهی داشته باشم از حفظ شروع کردم به خوندن، ولی خب به قرآن هم نگاه میکردم و برای خود من شگفت انگیز بود که من دارم از حفظ قرآن رو میخونم و بلدم، در صورتی که من شاید تعداد کمی از سوره های کوچیک آخر قرآن رو حفظ کنم، ولی بقیه قرآن رو نه، اصلا شاید میخوندم ولی حفظ نبودم. و به خاطر همین که شگفت زده شده بودم شروع کردم و جاهای مختلف قرآن رو باز کردم و نگاه میکردم و میدم من همه رو حفظم با معنا و تعبیر و تفسیر اون. بعد به من گفته شد که خب آیه انا لله و انا الیه راجعون رو بیار. من قرآن رو که بستم و خواستم که آیه انا لله و انا الیه راجعون رو بیارم، بدون اینکه لازم باشه دنبالش بگردم، قرآن رو که باز کردم مستقیم چشم من خورد به آیه انا لله و انا الیه راجعون، و به محض اینکه آیه رو دیدم تفسیر کاملی از این آیه به من القا شد و من درک کردم و خیلی برای من جالب بود. من همیشه آیه انا لله و انا الیه راجعون رو فقط با معنا برای خودم تعبیر و تعریف میکردم و تفاسیری رو هم که میشنیدم بیشتر بر اساس همون معنا بود، ولی چیزی که من اونجا به هم گفته شد و درک و دریافت کردم خیلی عظیم‌تر، بزرگتر و برای خودم متفاوت‌تر بود و خیلی جالب بود و اصلا هیچ وقت به اون شکل من بهش فکر نمی کردم. من همیشه فکر می کردم که معنای این آیه اینه که وقتی که ما برمیگردیم حالا میریم پیش خدا،
و یه روزی از پهلوی خدا بودیم، اومدیم تو این دنیا، دوباره برمیگردیم پهلوی خدا. ولی من اون لحظه درک کردم نه، ما قسمتی از خداوند بودیم، خلق شدیم و وقتی که برمیگردیم دوباره به همون حالت اون قسمت خداوند برمیگردیم و متصل میشیم یا ملحق میشیم به خداوند برای درک و دریافت بیشتر خداوند. که این خب چون خیلی زیاده که بخوام در رابطش اون چیزی که حس کردم و درک کردم رو بگم، خیلی وقت رو میگیره. حتی میتونم بگم که شاید اگر بخوام سالها در رابطش صحبت بکنم باز هم کم هست. بیشتر از این توضیح در موردش نمیدم. یکی دو مورد توی بقیه تجربم اگر بشنوید پیش میاد و میگم که اینجا میشه مثلا روی همون انا لله و انا الیه راجعون برگرد. بعد از اینکه من انا لله و انا الیه راجعون رو دیدم، به من یه چند تا آیه دیگه هم گفته شد و من نگاه کردم، ولی خب تفاسیرش یا تعبیرش برای من به جا نمونده، یعنی یادم نمیاد. ولی انا لله رو چرا قسمت بزرگیش به یادمه، فقط واقعا قابل گفتن نیست چون خیلی طولانی میشه. بهم گفته شد که خب قرآن رو ببند و الان بهترین فرصته که برای هر کسی که دوست داری دعا کنی. خب منم فرصت رو غنیمت شمردم و اولین کسی که به یاد من اومد یکی از هنرجوهای خودم بود که این بنده خدا یه مشکل اخلاقی داشت و همیشه خودش ناراحت بود و مدام به من میگفت که برای من دعا کنین که من بتونم این رفتار ناشایست رو از خودم دور کنم و دیگه مرتکبش نشم. خودش خیلی ناراحت بود. اون لحظه اولین کسی بود که من به یادم اومد و واقعا براش دعا کردم و به من گفته شد که دعات اجابت شد. دومین موردی که من میتونم بگم که براشون دعا کردم مجدداً یه گروه از هنرجوهای خودم بودن که یه کاری رو شروع کرده بودن با هم دیگه گروهی انجام بدن برای مسابقات تا بتونن توی اون مسابقات موفق باشن. و خب من خیلی دوست داشتم به خاطر زحمتایی که بچه‌ها میکشن، همچنین خودم در کنارشون به هر حال همکاری داشتم و کمکشون میکردم تا بتونن موفقیت بیشتر و بهتری داشته باشن. دعا کردم و از خدا خواستم که این بچه‌ها بتونن گروهشون موفق باشن. ولی به من گفته شد که متاسفانه گروه اینها از هم پاشیده میشه و نمیتونن موفق بشن و دعای شما پذیرفته نشد. خب من برای خیلی دیگه دعا کردم ولی یادم نمیاد که چی بهم گفتن، اصلا چه دعایی کردم، چیزی یادم نمیاد. ولی این 2 تا مورد که یادم بود رو من در رابطش توضیح دادم. بعداً اون خانومی که مشکل داشت و دوست داشت که از لحاظ اخلاقی مشکلش برطرف بشه، بعد از سالها که دیگه نمی اومد پیش من و دیگه کار نمی کرد، اون رشته‌ای که با من تمرین داشت و کار می کرد رو کنار گذاشته بود. بعد از مدت‌ها که دیدمش دیدم که محجبه شده. به من گفت که من کلاس‌های قرآن میرم، کلاس‌های مهدویت میرم و خب از لحاظ شخصیتی اخلاقی واقعا خیلی تغییر کرده بود و من واقعا براش خیلی خوشحال شدم. و از اون طرف هم اون هنرجویی که با من کار میکردن گروهشون متاسفانه بعد از 1-2 سال از هم پاشیده شد و دیگه نتونستند ادامه بدن و یکی حتی افراد اون گروه اون کار و رشته مسابقاتی خودشون رو کامل کنار گذاشتن و دیگه اصلا ادامه ندادن. یعنی دقیقا همون اتفاقی افتاد که به من گفته شده بود. بعد از اینکه من دعا کردم یه دفعه صدای اذان صبح
از بیرون شنیده شد. خب یه مقدار مسجد نزدیک خونه ما بود، من صدای از اون رو شنیدم، الله اکبر از اون رو شنیدم. اصلا انگار من برای اولین بار بود که صدای اذان رو به این شکل میشنیدم، چون واقعا سراسر عشق، آرامش و یه جور دیگه بود. یعنی اصلا با همیشه فرق میکرد و من هر چی برای شما توضیح بدم به خاطر مسائل حد و اندازه که میتونه یک مغز انسان درک و دریافت داشته باشه غیر ممکنه که بتونی درک کنی. چون من اگر خودم این درک رو نکرده بودم مطمئنا نمیتونستم بفهمم. و وقتی که من صدای الله اکبر رو شنیدم بی اختیار گریم گرفت و میگفتم چرا من تا حالا نمیدونستم الله اکبر یعنی چه؟ چرا من فقط فکر میکردم معنی کلمه الله اکبر که میشه خدا بزرگ همین؟ چرا من واقعا معنای الله اکبر رو درک نمیکردم و گریه میکردم و میگفتم ای کاش همه مردم بفهمن الله اکبر یعنی چه. و حالا من میگم اگر مردم بفهمن معنای واقعی الله اکبر یعنی چه، دیگه توی دعاهای خودشون غیر از خدا برای خودشون چیز دیگه ای نمیخواستن و دعا نمیکردن و فقط خود خدا رو از خدا میخواستن. و اون لحظه من با تمام وجودم هم برای سهلنگاری خودم پشیمون شده بودم و گریه میکردم و هم از اینکه چرا بقیه نمیتونن بفهمن و نمیدونن که الله اکبر یعنی چه و بتونن یه همچین حسی رو متوجه بشن. چرا نمیتونن اگر بفهمن واقعا چیزی غیر از خود خدا از خدا نمیخواستن. و من همینطور گریه میکردم تا اینکه دیگه خب رفتم و وایستادم نمازم رو مثل نماز شبی که داشتم میخوندم، نماز صبحم رو هم خوندم و بعد از اینکه نماز صبحم تمام شد یه دفعه متوجه محیط اطرافم شدم. یعنی تا اون موقع من اصلا متوجه محیط اطرافم اصلا نبودم. دیدم به هر جا که نگاه میکنم نه از لحاظ تصویری، از لحاظ درک و دریافتی فقط وجود خداوند رو حس میکنم. و همینطور به در، دیوار، کتاب، مبل، ظروف، به هر چیزی که نگاه میکردم گریه میکردم و گفتم خدایا شکرت، من فقط دارم تو رو میبینم. این که بگم حالا چیز خاصی من توی اون میدیدم، توی مثلا دیوار میدم، نه، ولی اون عشقی که خداوند در درون اون دیوار قرار داده بود به من منتقل میشد و من اونطوری خداوند رو میدیدم. به هر چیزی که نگاه میکردم با تمام وجودم خداوند رو میدیدم و من گریه میکردم و گفتم خدایا شکرت، من فقط تو رو میبینم. بعد ما آپارتمانی که زندگی میکردیم کنارش یه پمپ آب بود. این پمپ آب وقتی که از طبقات دیگه آب برداشت میکردم شروع میکرد به صدا کردن، یه صدای خشنی مثل آب میبگیری های قدیمی که خیلی صدا داشت. این پمپ آب هم همون جوری صدا میکرد ولی خیلی خشن تر از اون آب میبگیری. شروع کرد به صدا کردن ولی من توی اون صدای پمپ آب اون خشن بودن رو دیگه حس نمی کردم و قشنگ با تمام وجودم میشنیدم و حس می کردم و درک می کردم که داره خدا رو صدا میزنه. یعنی صدایی که از اون پمپ در می اومد به این شکل بود: خدا، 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 و داشت خدا رو صدا میزد. در حالی که من همیشه فقط از صدای اون پمپ، فقط صدای خشن بودنه یه آب بگیری برام تجسم پیدا میکرد. ولی الان قشنگ میشنیدم که داره میگه خدا، خدا، خدا و من همینطور اینا رو که میشنیدم گریه میکردم و خدا رو شکر میکردم. خب من یه بیماری دارم که نباید زیاد خودم رو خسته بکنم و نباید خوابم هم
کم باشه، باید حتما استراحت کافی داشته باشم. در اون زمان به من گفته شد که برای اینکه بدنت آسیب نبینه برو و کمی استراحت کن. و من رفتم روی تخت خوابیدم، در حالی که هنوز هم داشتم با خداوند صحبت میکردم و ارتباط با خداوند داشتم، چه از لحاظ درک و دریافت و عشق و چه از لحاظ گفتاری، ولی چیز خاصی یادم نمیاد. برام خیلی جالب بود تو طولی که من روی تخت خوابیده بودم، چشمام کاملا بسته بود، بدنم کاملا خواب بود، ولی با خداوند توی قلب و وجودم صحبت میکردم و حتی در اون زمان میفهمیدم که به من گفته میشد بچرخ روی پهلوی چپت، بچرخ به پشت، بچرخ به پهلوی راستت. که بعد از اینکه یه مقدار فکر کردم و سوره کهف، اصحاب کهف رو که گوش دادم معناش رو، دیدم که یه همچی چیزی توی سوره کهف هم هست که به خواست و اراده خداوند اصحاب کهف توی غار خواب بودن، نمرده بودن، ولی به خواست و اراده خداوند از این پهلو به اون پهلو میچرخیدن. دیدم که خیلی جالب برای من هم یه همچین اتفاقی افتاده بود. من بدنم کاملا خواب بود، ولی از درون با خداوند صحبت میکردم و میفهمیدم که توی خواب به من گفته میشه به پهلوهات بچرخ، حالا هر زمانی که نیاز بود. و بعد از اینکه یه مدت گذشت و من اصلا نفهمیدم چقدر زمان گذشت، چون با خدا صحبت کردم، به من گفته شد که خب برای بدنت کافیه، نیازی نیست بیشتر از این استراحت کنی، حالا دیگه پاشو. و من بلند شدم، همسرم قبل از من بیدار شده بود و به من گفت که من میرم خونه مادر تاینو، میای شما؟ گفتم که آره منم با خاتون میام. گفت صبر کنم، گفتم نه شما برو من دنبالتون میام. و ترجیح دادم که حالا با یه فاصله ای از هم بریم که من این ارتباطی که با خداوند داشتم قطع نشه و بتونم این ارتباط رو با خداوند ادامه بدم، چون من همچنان با خدا در حال ارتباط بودم. همسرم رفتند و من تا آماده شدم یه مقدار طول کشید. بعد که از خونه رفتم بیرون، دیدم فضای بیرون از خونه، با وجود این که ما اونجا خیلی وقت بود زندگی میکردیم، احساس میکردم که ما متعلق به اینجا نیستیم و خیلی زود ما باید از اونجا بریم. یه همچین حسی به من دست داده بود. هرچی میرفتم، با اینکه خب سالها ما تو اون منطقه زندگی میکردیم، ولی میدیدم که نه، اصلا من هیچ حسی که من باید اینجا باشم ندارم و اصلا نباید من اینجا باشم، من باید جای دیگه ای باشم. ولی هیچ ناراحتی هم نداشتم و میدونستم که من به زودی باید برم جایی که باید اونجا باشم، ولی نمیفهمیدم که این معنی و مفهومش چی میشه. تا اینکه بعد از اون سالهای اخیر که برنامه زندگی پس از زندگی رو گذاشتن، من متوجه شدم که این حس مال اینه که کسایی که یه ارتباطی برقرار میکنن با دنیای ماورا، درک میکنن که جای اصلیشون زندگی دنیا نیست و وقتی که برمیگردن میفهمن که تازه برگشتن به خانه اصلی خودشون. و منم دقیقا همون حسی که مهمانان برنامه زندگی پس از زندگی داشتن رو من هم در اون لحظه تجربه کردم و تجربه میکردم. مجددا از روی شوق و علاقه خودم گفتم بذار به محیط اطرافم هم نگاه کنم. باز هم به همه جا نگاه میکردم و همون حس اینکه واقعا وجود خداوند رو که همه چی درک میکردم داشتم. یه لحظه به خودم گفتم که بذار سوء استفاده بکنم از این فرصت و ببینم که آیا من میتونم مثلا در رابطه با مسائل علمی هم چیزایی بیشتری رو متوجه بشم. تمام تمرکزم رو بردم روی رشته ریاضی. من علاقه خیلی زیادی به رشته ریاضی دارم و داشتم. دیدم که در رابطه با مسائل ریاضی من همه چیز رو میدونم، چه چیزهایی که تا حالا گفته شده و اثبات شده و چه چیزهایی که هنوز اثبات نشده و هنوز کسی نمیدونه، یا مسائل مربوط به فیزیک.
بعد گفتم خب ما توی خانواده بیماران قلبی و دیابتی زیاد داریم. گفتم بذار در رابطه با قلب ببینم چه جوریه. وقتی که به یک لحظه به مسئله قلب من فکر کردم، تمام سیستم عملکرد قلب مثل یک تصویر در حد یک آن، نه اینکه مثلا زمانه، مثلا حالا 100 10 دقیقه 1 ثانیه بخوام بگم، نه، تمام سیستم عملکرد قلب در حد یک آن برای من تجسم شد. من درک کردم و دریافت کردم و علم کامل اون رو به دست آوردم در اون لحظه. و اون لحظه چیزیش که الان من هنوز یادمه این بود که خداوند، این سوال بود برام که، یعنی سوال نه، این به من برام درک شد که چرا انسان ها زمانی بهشون میگیم که مرگ اتفاق افتاده که قلب انسان از کار میفته. چرا برای بقیه اندام های بدن نمیگیم؟ چرا وقتی که مغز از کار میفته یا مرگ مغزی اتفاق میفته نمیگیم مرگ اتفاق افتاده؟ یا ریه از کار میفته یا کبد یا کلیه ها، ولی به محض اینکه قلب از کار میفته میگیم شخص مرده و دیگه هیچ امیدی برای زندگی اون نیستش. و من درک کردم دلیلش اینه که زمانی که قلب از کار میفته اون زمانیه که خداوند اون عشقی که در وجود انسان، در قلب انسان قرار داده رو از قلب انسان میاد بیرون و برمیگرده به پیش خداوند و ملحق میشه به خداوند. و چیز دومی که درک کردم این بود که قلب مرکز، این درک خودم، درک شخصی بود، قلب مرکز پمپاژ خون در انسانه و این خون از قلب به تمام سلول‌های بدن ارسال میشه. چرا میره توی قلب و این اتفاق میفته؟ چون اون عشقی که خداوند از وجود خودش قرار داده توی قلب با این خون ترکیب میشه و به تمام سلول‌های بدن میرسه و همه سلول‌های بدن با اون عشق زنده میشن، زنده میمونن و میتونن عشق به بقیه مخلوقات خداوند بدن و عشق متقابل خداوند مخلوقات رو درک و دریافت بکنن. این تنها چیزیه که من ازش برام واقع بوده، یعنی یادم بوده. متاسفانه بقیه چیزها رو یادم رفته. خیلی من ممنونم. همچنین خیلی خواهش ممنونم میکنم. خانم افشار، خیلی جالب بودش، خیلی عجیب و جالب بودش و ما واقعا لذت بردیم. من واقعا مبهوت داشتم گوش میدادم. من فقط یکی دو سوال دارم از خدمتتون، اگر صدای بله من رو خوب دارید. بله خانم دارم. افشار شما بفرمایید که این به نوعی برای من تداعی کننده حالت احتضار بودش. شما هم همچین احساسی رو داشتید؟ حالت احتضار بود؟ نه اصلا. شبیه هم نبود حتی، چون من برداشتی که داشتم با توجه به خب عزیزانی که از دست دادم و دقیقا اونها هم دقیقا همین حالت رو داشتن و تقریبا میشه گفتش که شبیه به حالت احتضار بود. حالا قطعا خب یه حالت دیگه ای بوده. و در رابطه با یک نکته دیگه، اینکه فرمودید جایی که ندایی به من گفته شد که این کتاب قرآنه و بخوان. من گفتم که من بلد نیستم. دقیقا من یاد این نزول قرآن افتادم به حضرت محمد که به حضرت محمد گفتن اقرا و حضرت محمد دقیقا من بلد نیستم. من دوباره این تکرار شد، گفتن اقرا بخوان و دقیقا شروع کردن ایشون به خوندن و دقیقا این حس به من دوباره داده شد و این خیلی جالب بودش. من اول اینکه از کسانی که دارن این ویدیو رو میبینن خواهش میکنم برنامه رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا این کانال به افرادی که جویای این مطالب هستن بیشتر پیشنهاد داده بشه و یک شماره کارتی همین پایین قرار داده شده برای افرادی که دوست دارن به ما کمک کنن تا کیفیت برنامه رو بالاتر ببریم. میتونن از طریق این شماره کارت در کنار ما باشن.
حالا مبلغش اصلا مهم نیستش، همین که شما کنار ما باشید دلگرمیه برای ادامه راه. و اینکه خانم افشار، من میخوام از سمت شما یک قولی به بینندگان محترم کانال اندی ایران بدم، اونم این که اگر سوالی داشتن زیر همین ویدیو بنویسن، کامنت کنن و شما مستقیما خودتون بیاید و به سوالات پاسخ بدید و من کسی نباشم که به سوالات پاسخ میده. این امکانش هست برای شما؟ من که بتونم توی یوتیوب پاسخ بذارم متاسفانه نه. اصلا این همچین امکانش هستش که سوالاتی که نوشته میشه رو من برای شما ارسال کنم و شما دونه دونه پاسخ سوالات رو برای من بفرستید. خیلی ممنون، متشکرم که همکاری می‌کنید. متشکرم از همکاریتون، ممنونم. خب من فکر میکنم که من دیگه سوالی ندارم و تا انتشار ویدیو بعد خدا نگهدار.